سلام دوستای عزیز، کسایی که پرسان کرده بودن که عکسای تا چی ایدیت میکنیم من توتوریال شب براتون میگم. از اول تا آخر ما را همراهی بکنین. خب زیاد گپ نمیزنیم، میریم میبینیم که چطور ایدیت میشه. خب اکسپوژر میگیریم، در لایت میریم. اول اکسپوژر میگیریم -30، درست؟ بعدش در کانتراست میریم، کانتراست نظر به عکس دیگه اینی میره جور کرده میریم. خب کانتراستش هم میگیریم -2، درست؟ بعدش هایلایتش هم میگیریم -4. خب دیگه به یک ما چی نیاز هست؟ خب دیگه میاییم شادو رو میگیریم -8، درست؟ دقیق باشین دوستان، درست است. بعد میگیریم چقدر کافی است برازی -40، درست؟ خب بعدش بلکش میریم رنگش جور میکنیم ایره تا -40 ایران میگیریم، درست است دوستا؟ خب کمتر بود زیادترش میکنیم 4% دیگه -44 شد. خود درست. میریم بعد از در کارو که رفتیم اینجا همین رنگ سفیدش انتخاب میکنیم، درست است دوستا؟ همین قسم که ما ای گرید جور میکنم دوستا، شما هم به می رقم میتونین جورش بکنین، درست است؟ به می اندازه که مثلا ما جور میکنم، چون دی درجه نداره که مثلا چقدر باشه یا نشان بده 2 2 1 2 3 ای قسم نیست. بنان همین قسم که ما جورش میکنم شما هم میتونین سر اونمو خط که امیال ما جور دار کلیک بکنین و این تو یک حلقه اگر می آید سر اونمو منطقی که شما فشار میدین یا کلیک میکنین، درست؟ خب دوستا این همی قسم که ما جور میکنم شما هم میتونین به می شکل جور بکنین، درست؟ خب این برابر شد. میریم در رنگ بلو ایرام یک اندازگک میگیریم رنگ شدایی که برابر شد. خب بس اوکی میکنین، میریم یام خلاص شد. بعدش میریم در سر کالر. خب در اینجا تمپ ایره میاریم به طرف مثبت، درست دوستو؟ -7 ایره -7 میگیریم دیگهش دیشم 0. خب در ستریشنش هم میگیریم -5. خب یام تمام شد دوستا. بعد ازش میریم در کلر، اونجا رنگا که است کلر میکس، ایره ستریشنش هم میگیریم -6. خب -6 و لومیننس ایرم میگیریم تقریبا تا 26 میبریم، درست است؟ -26. متوجه از این باشین که به طرف منفی میباشه منفی میبرین، به طرف مثبت میباشه مثبت. دقیق باشه دوستای. خب یا -26 شد. میریم در رنگ دیگهش، گرچه ما رنگا را نامش نمیفهمم، از پیش اشتباه میشه که مثلا رنگ به نامایش نمیفهم فقط همی. خب اولش هم میگیریم -8 و میایم در لومیننس ایرام میبریم به طرف مثبت 20، درست؟ ستریشنش دقیق غرض نمیگیریم، اما تو 0 باشه. خب در رنگ دیگهش میریم، البته رنگ زردی رو خب میفهم. خب ستریشنش هم میگیریم به طرف منفی میبریم تا ای که به طرف سیاه یعنی دارک، به رنگ سیاه و سفید قسم که شما میگین، به او رنگا نزدیک شوه و شباهت پیدا کنه به تاریکی، درست؟ ایره میریم به طرف منفی بالا میبریم چی اندازه نیاز داره عکس ما و مو اندازه ایره ما تاریک میکنیم. البته هرچی بیشتر باشه سچوریشن رنگ زرد اما قدر خوبتر و مقبولتر میشه. ایره میبریم به -100.
خب از اون تمام شد. میریم به رنگ بلو رم نیازش فقط سچوریشنش هم میریم به طرف منفی میبریم، یعنی کم میسازیم. همون رنگ که هر جایی که بلو است درست است، بلو میگم میبخشین دوستا، گرین است درست است، گرین خب ایران به طرف منفی، یعنی که رنگ گرین که باشه اونمو را از بین میبره، یعنی همون رنگش از بین میبره فقط اونمو. خب او هم به منفی 100 شد. سچوریشنش هم لیمیننسش هم میگیریم ایران تقریبا به طرف منفی 50 درست است، به حد منفی 50 میبریم دیگه. ایش هم تمام شد. به ای رنگ من نامش هم گرچه نمیفهم به وطنی بخشش باشه. خب ای رنگ ایام سچوریشنش میبریم به طرف منفی درست دوستای عزیزم. خب اینو خب ایران میبریم، هرچی که کمش بکنیم همقدر خوب در میشه. خب ایران کم کده میریم، مثل که ما کم کده میریم ببینیم که چقدر عکس ما قشنگتر میشه دوستا. خب ایام منفی 100ش میکنیم درست. خب ایشم تمام شد. دیام لیمیننسش باید ایران کمی رنگش باید چک کنیم. خب دوستایی را به لندسکیپش کردم درست، به خاطر یوتیوب قبلیش به خاطر از این کم او قسم نکردم که در تیک تاک من داختم به خاطر شما، چون هم از این کده اضافه تر نمیشه اگر تمام شه براتون من داختم. خب در یوتیوب من دادم شما دوستا استفاده کرده بتانید. خب یا منفی 100 شد درست است. سچوریشنش هم لیمیننسش هم میگیریم به طرف منفی میاریم دیگه. ایرم در حدود ببینیم که چه اندازه برمان نیاز است. خب ایرم به منفی 50 میاریم درست است. خب به رنگ بعدیش میریم. زیاد دقیق باشین دوستای عزیزم. البته تشکر از حمایتتان عزیزای دلم. چینل ما سابسکرایب کنین، اینستاگرام من فالو بکنین به نام اسیب مقصودی است تمامش. تیک تاک هم به نام اسیب مقصودی است، بیشتر عکس‌ها را مجبور کردیم اونجا، شما میتونین ببینین. خب زیاد گپ نمیزنیم. بازم سچوریشن از این رنگ هم منفی 100 میبریم درست است، به طرف منفی 100 یعنی کم میکنیم. خب این رنگ هم کم شد و لیمیننسش ایرم نیاز است، ایرم باید از بین ببریم. میبینین عکسمو به طرف قشنگ شدن دیگه روان است. خب عزیزای دلم ایرام منفی 50 میسازیمش، منفی 50 که حساب برابر، برادر به برادر حساب برابر. خب عزیزایم رنگ دیگهش به نظرم این نارنجیست چی است. خب من نمیفهم مقصد، اگر اشتباه کرده باشم دیگه عفو میخوایم عزیزایم. سچوریشن از ایران به طرف منفی میبریم. ایران ببینیم تا چی حد نیاز داره عکس ما. خب منفی 32. خب کم است. شستان به نظرم که ایران ببینیم شاید ایران در منفی 100 در منفی 100. خب ایران منفی 100 شد درست است عزیزای دلم. خب ایران لیمیننسش هم میگیریم کمتر، اگه وقت نیاز نیست منفی 14 کافیش است، کافی و شافی برش است. خب ایران شد. رنگ آخر باید اول
باید طرف مثبت ببریم، یعنی اضافه شوه. این رنگ ما نیاز داریم به این عکس ما در این پریست نیاز است که این بیشتر باشه. انشالله عکسکایتان باز مقبول میتونین ایدیت کنین. دیگه یک دفعه که ایدیت شد باز میتونین به هر عکستان کپی پیست that's it. البته یک ذره جای زیاده میگیره. خب ایران مثبت 100 میکنیم. میان در سچوریشن ایران به طرف منفی باید ببرین. خب دوستایم که البته ما نمیفهم زیاد عکس هایتان که باید بگیرین، عکس هایتان به کوالیتی خوب تر بگیرین. البته همون قدر در این برنامه عکستان مقبول می سازه. یا تلفن های مدرن برآمده و میتونین همراه خود تلفن بگیرین. در ضمن از او میبخشین. خب یوم تمام شد، دن میکنیمش. خب کلرز ما خلاص شد. میایم در گریدینگ. درست است. ایره شادو را غرض نمیگیریم. میدنایت ایرم میدنانس او را غرض نمیگیریم. هایلایتس، فقط هایلایتش هم میاین رنگش رو جور میکنین، بالا میبرین درجه از ایره دوستا. این بسیار مهم است. ای وقتی که ایره رنگش جور بکنیم خیلی رول داره به عکس ما خیلی. خب یه درجهش بالا میبریم، بالا کم است. خب ببینیم تا 200 شاید 200 نخود نه از 200 هم بالا میره. 230 میاد. 230 ببینیم چه رقم است. خب نه کمش میکنیم یک ذره. خب 237 سیست. این دایلت بالا 237 شد. ستریشنش هم میاریم در 14. خب یام شد. خب این لمننس شا غرض نمیگیریم، میریم در بلندینگ. ایره باید مثبت 100. درست است. مثبت 100 کافی است. خب بلنسش هم تا من مثبت 8. خب یوم خلاص شد. این عکس ما میکنیم دن. درست. خب بعدش میریم در گزینه بعدی ما. گزینه به این عکس خب کلش خلاص شد. گزینه بعدی البته یه زیادترم کلیرتی و این چیزایش هست. یاره خب میفهمین شما دوستای دیگه. فقط اینجا میگیم ویگنت ایران باید به طرف منفی 36. خب ایران منفی 40. درست است. ویگنت منفی 40. درست است. خب بعدش نیام شد. خب دیگه خب شما خودتون دیدین دوستا که در لایت روم است. درست است. خب ویگنت شد. حالا دیگه باید کدام چیزش خب یمنه خب مید پوینت ایره کم میسازیم. 31.
31 شد. فیدرم بالا میبریم. 74. خب دیگه چی نیاز است؟ نه بس دیگه چیزی نیاز نیست. ممکن نه. خب رانس ایرم کمه بالا بریم. باید خب 56 ایرم کنیم. خب دیگه کلیرتی نه چون نه بس خلاص کافی. خب شارپینگ باید شارپینگ کنیم. زیاد نه دیگه، بسیار کمتر. 20 کافی است. خب بعد از او دیتیل شم یک ذره کم می سازیم تا 13. کافی است. خب خلاص یم شد. خب عزیزایم دن تمام. این حال شما اکستانا میتونید اکسپورت تو کامرا رول، بعدش سیو میشه در گالریتون. خلاص میگیریم در دیگه عکس هم، فقط او عکس اولی رو میریم از عکس اولی باید کپیش بکنیم. درست است؟ همین عکس که ما ادیت کردیم کپی ستینگ میکنیم. اوکی دن اینجا پست ستینگز. درست است؟ همون چیزی که در اون فیلتر یا افکت هایی که ما جور کردیم، رنگ های شکم قسم جور کردیم، اونمو چیز ببینید اول ببینین و حالت دوم. درست؟ خب اینجا هم پست میکنیم، اونمو رنگ میتونین پست کرده برین. خیر و خلاص. تشکر دوستای عزیز از حمایت هایتان. نظریاتتان هم میتونین دوستا بنویسین. تشکر. خداحافظ.